بعد از چند سالگی آدم ها میفهمن دنیا بدون رنج نمیشه. آدم ها معمولا کی میفهمن دنیا بدون رنج نمیشه؟ آقا بگید 40 30 دیگه اواخر مثلا 50. خب اینو باید سنش رو بیاریم پایین بشه 7 سال. یعنی قبل از 7 سال آمادش بکنیم. آغاز 7 سال میگیم خب حالا بچه ها برنامه رنج ما اینه، وحشت نکنه. وقت میشه ادب، وقت میشه بچه از 7 سالگی تا 14 سالگی طبق روایت باید مثل عبد نسبت به پادشاه و مولا رفتار بکنه در خانه و مدرسه. 10 سال روی اون منابع اصلی رنج در کودک کار کردی، خیلی آدم پخته‌ای بار خواهد اومد. ما اساساً یکی از اشکالاتمون اینه که حرف خدا رو به رسمیت نمیشناسیم که میفهمن دخترها از 9 سالگی مکلفن. خدایا این چه حرفیه؟ مکلف کدوم؟ یعنی بچه است. پسرها از 14 سالگی مکلفن. آها خدا این حرفا چیه؟ 14 سال اصلا این بچه است، اصلا این هر رو بر تشخیص نمیده. خدا میفرماید شما که ادارش میکنید هر رو از بر تشخیص نمیدی. شما که داری او رو سرپرستی میکنی هر رو از بر تشخیص نمیدی. شما که قبل از 14 سالگی بهش میگفتی دانش آموز، بعد از 14 سالگی هم بهش میگی دانش آموز، شما هر رو از بر تشخیص نمیدی. شما که سن ازدواج رو به تأخیر میندازی سر این که بچه است، هر رو از بر تشخیص نمیدی. شما که انتخاب شغل رو میندازی عقب، میگی بچه است هنوز نمیفهمه، شما هر رو از بر تشخیص نمیدی. یا اونایی که برنامه ریختن برات، اونا تشخیص میدادن که باید تو رو عقب مونده نگه دارن. هر 3-4 سال، هر 1 سالی که شما عقب میندازید سن بلوغ رو، سن پختگی رو در برخوردتون با کودک، اونور 10 الی 20 سال الی 50 سال اثر داره. 1 سال دیرتر این چیزا رو بفهمه. بعد میدونید چه خاکی به سرش ریخته شده؟ ریخته خواهد شد. چه خاکی به سر جامعه ریخته خواهد شد. بچه دبیرستانی رو ساده است توش میگی دانش آموز، میگه همون خطابی که تو کودکی به من میکردن کلاس اول ابتدایی هنوزم دارن همونجوری منو صدا میزنن. اثر روانی نداره روش. تلقیمون هم اینطوره، نه اینکه فقط اسم مشترک باشه. من به اسم کاری ندارم. کاش ما بعد از 14 سالگی میگفتیم خب دوران دانش آموزی تموم شد، حالا شما دانشجو شدی، دانش پژوه شدی. بعد به دانشجوها میگفتیم مثلا دانش پژوه، یه اتفاقی میافتاد دیگه. بابا تو آدمی شدی برای خودت. آخه پدر و مادر خودشون به رسمیت نمیشناسن این آدم شدن. حالا خدا یه چیزی فرمودن. ما خیلی تربیت رو دیر شروع میکنیم، یعنی اصلا شروع نمیکنیم، ببخشید. بعداً هم مجبور میشیم عکس العمل نشون بدیم، نه اینکه تربیت کنیم. الان ما داریم عکس العمل به خودمون نشون میدیم، نه اینکه برنامه‌ریزی تربیتی اینه. تو مهد کودک بازی دیگه ای طراحی کردن که خب رنج انتخاب چیکار کنیم؟ بچه ساعت 10 گشنش شد 2 تا شیرینی میبریم، 2 تا غذای خوشمزه میبریم، میگیم یکیشو باید انتخاب کنیم. یکیشو انتخاب میکنه، خب با همون یکی هم سیر میشه. بعد اون یکی رو برمی‌داری جلو چشمش، با یکی دیگه 2 تا دیگه جلوی بغل دستیش میگیری، اونم یکی برمی‌داره. یه رنج کوچولو مامانی ظریف در این حال میخوره، سیر میشه. کلا اگه رنج دیده بود یادش رفته بود. حالا این رنجم که چون میخوره سیر میشه بیشتر بهتر یادش میره. ولی تو بهش یاد میدی ببین این دنیا جای انتخابه و یه چیزایی باید چشم‌پوشی کرد تا به یه چیزایی رسی. اینا رو بهش یاد نده، بزرگ که شد بخوای متقاعدش بکنی، دیگه متقاعد نمیشه. ولمون کن تو رو خدا. از ایمان خدا به خدا هم میخوای مایه بذاری. این دین نداری مگه؟ ایمان نداری مگه؟ تو قیامت نمیفهمی؟ خدا و پیغمبرش رسول داده. بابا خفه میشه دیگه. چقدر وقتی روحش کشش این حرفا رو نداره، اصلا آمادگی و استعداد پذیرش این حرفا رو نداره، خدا رو چرا براش خراب میکنی؟ تو بد عادت او رو رشد دادی، به عادات بد رهاش کردی. حالا هی خدا و ایمان، هی میگی بی ایمانه که گناه میکنه. بابا این اصلا
عادات روحیش اجازه نمیده. کجا تربیتش کردی اینو؟ مادران محترم گاهی از اوقات از سر مهربانی و دلسوزی بچه ها رو راحت طلب بار میارن. مادر باید بدونه اولین تکلیفش مدیریت راحت طلبی کودکه. خانواده ها یه مقدار امکانات پیدا میکنن، راحت طلبی بچه ها رو بهش میدون میدن. چی میشه نتیجهش؟ دانش آموز میشه، دانشمند نخواهد شد. انسان مؤمن و مذهبی خواهد شد، ولی هیچ وقت به اوج معنویت نخواهد رسید.